عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اگر کسی قبول داره امامت زن را در برای زنها در نمازهای واجب که چند تا روایت هم داره و خیلی ها قبول کردن، وقت نماز میت که دیگه نمازم نی دعاست، ظاهرا اشکال نداره، فقط بعضی در اصل نماز امامت زن برای زنها در نماز واجب تشکیک کردن، به خاطری که روایاتش بحثای سندی داره. اما اگه کسی قائل به قاعده تسامح که مشهور قائل هستن، بحثی نیست. اگر چون یکی از روایاتش اینه که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله در زمان خودشون برای زنها یه جای دیگه غیر نمازی که خودشون میخوندن قرار دادن که یک زن برای ام ورقه اسمشه تو روایات، برای زنها امامت کنه. خلاصه یه تشکیک سندی هست. حالا بعضی از اینایی که دقت سندی دارن شبهه کردن، اگر نه ظاهرن اشکالی نداره. و اما صبی ممیز این را عروه داره، مسئلش را محل خلافه که عبادت صبی ممیز این عبادتون یا صرف یک تمرینه. بله بله، قاعدتاً اینجوریه دی. هر چیزی که فعلیت داشت، چه وجوب، چه حرمت، چه استحباب، چه کفایی، چه عینی، فعلیت داشت، این حکم اگه شک کردیم که ساقط شد یا نه، از عدم سقوطه. نه، محل خلافه. ببینید حضرت، میگم به خاطر مختلف روایات جماعتی تصریح کردن که عبادت صبی یک تمرین، عبادت نی. نه اشکال نداره، در عبادت بحثه. خب میفرمایید نماز میت، ساقط میشه از اون؟ همین بحث هست. عروه داره، صاحب عروه قبول داره، اما جماعتی ببینید حاشیه کردن، فرمودن عبادات صبی صرف یک تمرینه، نه اینکه عبادته. در زنها اصل اولی یعنی قاعده اشتراک بهش میگن. تمام احکام مردها را زنها دارن الا ما خرج به دلیل، تمام احکام زنها را مردها دارن الا ما خرج به دلیل. رو اون قاعده گیری نداره، بحثی نداره، قاعده متسالم علیه هاست. چرا؟ علا کل نالیم دارم از قاعده چی جواب داده. اما روایات خاصه امامت زن برای زنها در نماز جماعت روایاتش بحثای سندی داره، بعضی ها که دقت سندی زیاد دارن اشکال کردن درست.
آره اگر خریدار متوجه نشه بله، اما اگر متوجه این عبارت آیا این انصراف به حیوب متعارف داره یا بلغ ما بلغ؟ بسته به اینکه ارتکاز متعاملین چی باشه. میدونم مضمون شرط در ارتکاز متعاملین بلغ ما بلغه یا خیارات متعارف است. اگرم شک کردیم قدر متعارف خیارات متعارف است چون اقل و اکثره. بله بله این نه در خمس بالخصوص بله درسته، اما در عین حال در خمس بالخصوص آخرین مسئله در فصل اول عروه، خمس دو تا فصل داره در عروه، آخرین مسئله در فصل اول عروه اینه که ایشون نوشته که خمس بر صبی هست، بعضی فتوا دادن بعضی احتیاط وجوبی کردن، اما کسی نگفته نه. چرا؟ چون آیه و روایات داره نگفتن مثل نماز اقیم الصلا، نگفتن مثل صوم آیه صوم و روایات صوم، و اینو در خمس گفتن فیه الخمس. حالا صاحب این پول هر کی باشه، حتی اگه مجنون باشه، مجنون که عبادتش قطعا عبادت نی، اما پولش خمس داره که تو عروه هم داره این مسئله. نه خب ما نمیگیم که دو بار خمس بده، عرض اینه نمیشه که خمس رو بده بعد بگیم قبول نیست. نه ایشون میخواد بفرمان یعنی به چه دلیل خمس باید بده با اینکه خمس عبادته. عرضم اینه که در آیه خمس نداره خمس بدیت، داره در این مال خمس هست. حالا مالکش عاقل یا مجنون، صبی یا بالغ، اون اطلاق داره از اون جهته. فقط یه مسئله دیگه هست که فرمودید عبادته، یعنی قصد قربت باید بکنه. اما ببینید تو شروح عروه بعضیش که یکشم کتاب الفقه مرحوم اخویه متعرض شدن، همه متعرض نشدن اما بعضی متعرض شدن که اگر ریاءً خمس داد این ساقط نمیشه یا کار حرام کرده. ریا در نماز، در روزه، در حج مبطله، اما در خمس و زکات ریا مبطله یا یک حکم تکلیفیه فقط یه حرام کرده. بله آره خب متعرض نشده ولی در خمس خلاصه مخ. اما نماز، روزه، حج اینا شکی نیست با ریا باطل میشه، شکی نیست. اگه طواف کرد ریا هیچ، باید دوباره طواف کنه. اما در خمس و زکات اگر ریاءً زکات داد آیا دوباره باید زکات بده یا یه حرام کرده باید استغفار کنه؟ این محل خلافه. یعنی فرق خمس اینه. بله چی؟ کجا داره این عبارت؟ عبارت بعضی فقها هست، همه هم قبول ندارن، همه روایت نیست. الخمس و کزدکار روایت نیست، فقط تو روایت داره خدا خمس را اکراماً لرسول الله صلی الله علیه و آله به جای زکات قرار داده. وقت آیا زکات بر کسی که خمس میده اگر 40 تا گوسفنده زکات نیست؟ چرا؟ هم زکات هم خمس. این یک اکرامیه لرسول الله صلی الله علیه و آله
که ذریه رسول الله زکات نگیرن، خمس بگیرن. اما الخمس و کز زکات، وقتی برداشت شده جماعتی، اونم همه نیستن، محل خلافه، برداشت کردن که احکام زکات هر کدومش در خمس خلافش ذکر نشده باشه، در خمس هست همون احکام. بله؟ بله. معنیش اینه که ریا جایزه؟ نه، مگه نماز جماعت آشکار نی؟ حالا کسی بگه پس ریا در نماز جماعت اشکال نداره؟ نه، دلیل اینکه عبادت مقومش قصد قربت و اخلاصه، اون دلیل گیری درش نیست. اصلا در صدقات مستحبی در آیه قرآن ما سرن و علانیه. بله، هر دوش. بله نعم. بله. في الواجب العيني لا إشكال في أنه أخذ المال لا يجوز، أما في الواجب الكفائي الشيخ الأنصاري بالمكاسب عنده، الحرف والصناعات مواجبات كفائية. عيني لا، في الواجب العيني لا نقول، أما شوفوا هذا في الواجب العيني الأصلي نقول لا يصح، يعني يأخذ فلوس مقابل أن يصلي صلاة الظهر. أما في الواجب العيني اللي أصلاً كفائي لعدم وجود من في الكفاية صار عينياً، لا نقول هذا فيه، لأنه لا دليل على أنه لا يجوز تسلم المال فيه. دليل خاص خم ماكو رواية هالشكل، رواية ماكو بأنه تسلم المال مقابل الصلاة والصوم الواجبين لا يجوز، دليل خم ماكو. الدليل هو أنه واجب عيني عليه، هذا ينافي ظاهر في المنافات مع أخذ المال في مقابله، يعني لازم يصلي لله مو يصلي للفلوس. لا إذا كان عندنا دليل لفظي بأنه الواجب العيني كنا نقول بإطلاق ما قال، أما دليل لفظي ما عندنا. لا عود يكون فد واجب فد ينافي حكم التكليفي مو الحكم الوضعي حتى يكون باطل، لا أنه لا دليل عليه. المقدار المسلم من أخذ المال في مقابل الواجب العيني، الواجب العيني الأصلي مثل الصلاة والصوم، لا مطلق الواجبات العينية وإن كانت في وقت كونها واجبا كفائيا كان يجوز أخذ المال له. إذا هم شككنا نستصعب الوجوب، نستصعب الجواز. هو قلت مكروه، لا أصلا روايات المستأكل بدينه روايات مو معمول بها، وأسنادها ببالي كلها أسناد غير معتبرة، ولذا حملت على الكراهة. بفرمت بله.
بله. حالا اگر چنانچه در خارج لطفه زوجی که به مردی که نامحرمه بله با خانمی تلقیح شد، مدتی در دستگاه پرورش یافت و تبدیل به عضله و علقه و مراحل دیگری، آیا با تبدیل موضوع حکم هم عوض میشه که بگی حرمت نداره؟ حرمت ظاهرن جواهر داره این مسئله را، گرچه زمان صاحب جواهر این تلقیح خارجی نبود، اما یه عبارتی داره که یه وقتی نقل کردم حالا تو ذهنم نیست که جایز نیست، این کار جایز نیست. فقط چیزی که هست وقت عمله آیه شریف هم داره چیه؟ لفروجهم الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم، اطلاقش هم میگیره این را. پس این کار جایز نیست. تبدیل موجود دیگر نیست؟ ها، وضع النطفه، تعبیر جواهر وضع النطفه است تو ذهنمه. وضع النطفه باید در رحم یا زوجه باشه، یعنی اون لحظه ولو عقده موقت بکنن و اصلا مرد و زن همدیگه رو نشناسن، اما زوجه باشه یا عمه، او اگر نه این وضع النطفه جایز نیست، حرومه. اما ولد ولدشون هست حتی در زنا. تبدیل نشده نه دیگه، تکامل میگه. بله، بعد در نتیجه لطفه دیگه نیست. آیا با این تغییر و تکامل رو بوده دوستمون حکم عوض میشه؟ نه. برخی از آقایون دیدم که بله بله، اما نادر، یکی دو تا شاید، اگر نه من ندیدم. سه تا دونه بگید تو 50 تا، سه تا دونه. نه، اما ببینید وقتی گفتن وضع النطفه فرق نمی کنه، نطفه یعنی به طریق اولا وضع العلقه، به طریق اولا وضع المضغه، به طریق اولا اولویت داره. یعنی اگه کسی گفتن بعضی، بله بعضی فرمودن، اما خلاف ظاهره. بله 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 بله، بعضی فرمودن، بله بعضی فرمودن، اما غالبا نمیگن، این را اشکال میکنن. قولی هست بله، اما قول ظاهرا نادر. خود نه جایز نی، خود به مشتهر بین اصحابک و دعیل چیه؟ ودع الشاذ النادر. کسی که منکر خمسه، بله، از دنیا بره، آیا ورثه میتونن از اموالش منکر ها، نه اینکه ندیدان و اینها؟ آها، منکر و خمسه که اینا رو اینا در بردن، اصلا همچین چیزی نیست. حالا از دار دنیا رفته، ورثه میتونن از اموالش خمسه رو بدن در حالی که در زمان حیات در زمان حیات مسلمان بود و منکر دیگه، نه اینکه نصرانی و یهودی بود. ها، در زمان حیات وقتی که منکر بود، وجوب تکلیفی و وضعی دوش که خمسشو بده یا نه؟ و حکم وضعش هم همینه، یعنی یه پنجم مالش مالش نی، مال شرکاست که اصحاب خمس باشه. اگه واجب بود با موت عوض نمیشه، مگه بگید همون وقت چون منکر خمسه بس خمس واجب نیست، که خلاف اطلاقات عموماته. حالا اگر
منکر نماز نبوده و نماز نخونده. اگه ولد اکبر نداره واجبه بر ورثه که نماز براش بدن؟ خامیم. حالا منکر باشه یا نباشه، حتی اگه منکر نباشه واجب نیست. حجه که واجبه، تنها حجه که کسی که مستطیع بود و نرفت باید از اموالش براش حج بدن ورثه. اما اگه کسی نماز نخونده، اصلا تو عمرش نماز نخونده، ولد این بر ورثه‌اش واجبه نماز براش بدن؟ تو عمرش روزه نگرفته، بر ورثه‌اش واجبه؟ واجب نیست. نه، بعضی، بله، من قبول ندارم اینو، جماعتی هم قبول ندارن. مسئله اینه که دلیل اطلاق داره، وقتی این اطلاق منصرف نی، منصرفه، بله. ببینید همون عروه رو، عروهی که 41 حاشیه داره، ببینید اکثر اینو نفرمودن، قبول نکردن. و بحث اینه، یعنی اگه بر ولد اکبر واجبه نماز و روزه پدرش رو بخونه، یه پدری 100 سال عمر کرد، یه روزم روزه نگرفت عمدن، یه رکعت هم نماز نخون، حالا بر ولد اکبر واجبه که این 80 سال برای پدرش واجب عینیه بر خودش که نماز بخونه؟ نه، اطلاق قبول، انصرافه. عرض کردم اطلاق منصرف به مصادیق متعارف است، از اول تا آخر فقه فقها اینو دارن. چرا اینجا منصرف به مصادیق متعارف نیست؟ بعضی گفتن، من قبول ندارم. ببینید حاشیه رو بعضی فقها تصریح کردن که بنت شامل میشه. حالا یه بحث، سه تا پسر داره، اول الناسی سه تا نمی کنه. حبه اگر جزء ارث نبود، این سه تا پسر داره، اول الناس کدومه به میراثه؟ آخه تنها یه روایت که نیست، چند تا روایته از اونها استفاده شده که ولد اکبر، یعنی پسر که اکبره، نه اگر چون ولد. این یکی از روایاته. ببینید نه، قلیبه به اتفاق، یعنی عروه و حواشیشو ببینید، غالب فقها گفتن اون اکبر اگر پسره، غالب. بله، یه عدهی به اطلاق اول الناس به میراثه توسط کردن. بعضی تو حاشیه عروه ببینید، بعضی فقها داره حتی ولو بنت برش واجب نماز روزه پدرش انجام بده، اما اینا خلاف مشهوره. این وقتی که زنده بود و منکر ضروری بود، اما نصرانی نبود، یهودی نبود، مجوسی نبود، ملحد نبود، خب همون وقت که منکر ضروریه براش واجب نماز یا نه؟ اگر نگید، هم اگر نفرمایید، همینی که خودتون گفتید، مسلمون بوده، منکر ضروری شده و در حکم کافره، کافر اسمش نیست. اون یه مسئله دید، کفار یعنی نصرانی و یهودی، این نصرانی یهودی نی؟ چی؟ محل خلافه این عروه، ببینید محل خلافه، یعنی اگر نصرانی یهودی خمس نداد، زکات نداد، واجب ازش بگیرن؟ چرا؟ آقا میگید مکلم به فروع هستن. و
همون وقت که زنده بود و این که منکر بود واجب بود برش نماز خوندن یا واجب نبود؟ چی؟ خب پس این واجبه برش بوده. قاعدش اینه که بگیم که به گردنش نماز هست مگر ورثش برش نماز بده، واجب نی بدن. بله بله، بنابر مشهور اینه که کفار مکلفه به فروع، اما اجماعی نیست، خلافیه مسئله. بله بله، در حکم شهیده، مثل زن میمونه که در وقت زایمان از بین بره، در حکم شهیده، اما غسل و کفن و دفن لازمه؟ نه، اونی که یاری میکنه امام را و تو جنگ تو جبهه از بین میره کشته میشه، اون نه، غسل و کفن و اینا نداره، فقط دفن داره. بله نه نوافل الظهرين، اي نوافل الظهرين تسقط الظهرين، وفي الصبح والمغرب لا تسقط، وفي العشاء محل خلاف. لا لا، على نحو العزيمة، على نحو العزيمة، يعني كل حكم ظاهر في العزيمة إلا إذا كانت هناك قراء على الرخصة. المسافر صلاة الظهر والعصر يصليها ركعتين، ماكو عليه، يعني لا يجوز له نوافل الظهرين على نحو العزيمة، ولعله إجماع. وصل محل خلافه. بله، اما میدونم محل خلافه در عشاء، خل نافله عشاء همون دو رکعت نشسته است. منکر به این نمیگن که نماز نمیخونه، منکر به اون میگن که میگه نماز واجب نیست. و بسم الله الرحمن الرحیم، کسی که حج نرف کافره. قرآن فرموده بسم الله الرحمن الرحیم، ولله علی الناس حج البیت من استطاع، بعدش ومن کفره. روایات هم داره که کافره، کسی که حج برش واجب باشه و نره، بهش وقت مرگ میگن مت ان شئت یهودیا او نصرانیا، یعنی تو آخرت تو صف کفاره. نه معلش اینه که احکام کفار داره، پس اموالش ارث میشه، پس زنش ازش جدا میشه، پس نه نیست. خب کی گفت برمیگرده؟ روایت داره، اگر روایت داشته باشه قبول. کی گفت برمیگرده؟ چون به پسر اول، نه به پسر اول، به حج حکم دین را داره. پیغمبر صلی الله علیه و آله به اون زن خشعمیه کی بود فرمودن ارائیتی این کان علی ابی کی دینون، حج حکم دین را داره، لذا بر ورثه واجبه که اگه پول داره این میت که حج نرفته یا مستطع بوده و حج نرفته عمدن، از پولش براش حج بدن. اما اگه خودش عمدن نرفته حج و وقت مرگ بهش گفتن مت ان شئت یهودیا او نصرانیا و بعد براش حج دادن، در میاد از نصرانی یهودی، چیه دلیلش؟ بر ورثه واجبه براش حج بدن. خودش دلیل میگه اگه خودش حج نکرد بهش میگن مت ان شئت یهودیا او نصرانیا،
اما بر میگرده نداره. این فرمایش شماست. اگه روایت بود فرمایش امام صادق علیه السلام بود خوب بود، عیبی نداره. بابا میت اصلاح شد، فرزندان گیرین وحشی درش نی و اصلاحو یعنی خودشون. صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. Allah'a emanet olun. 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 Allah'